به نام خداوند متعال، به امید قبولی اطاعت و عبادت همگی شما، بنده بشیر احمد جامی هستم. میخواهم امروز آموزش فیسبوک در بحث امنیت و موضوع خصوصی آن را برای شما ارائه نمایم. امید است که استفاده مزید را ببرید. ابتدا وارد براوزر میشیم و فیسبوک خود را باز میکنیم. خب دوستا بلده که صورت ضعیفه چند از منتظر میمانه. خب در گزینه از کلید میکنیم، بریم بحث ستینگ. در گزینه ستینگ موضوعی که مورد بحث قرار بدیم بحث جنرال، سیکیوریتی، پرایوسی، تایم دایدن تگینه، بلاکینگ، نوتیفیکیشن موبایل و فالوورز. از گزینه جنرال شروع میکنیم. در گزینه جنرال بحث نیم داریم، یوزرنیم، ایمیل، پاسورد، نتورک، لنگویج و تمپریچر. دوستان اگر خواستیم که نام فیسبوک رو خود چنین نماییم، در گزینه نیم در ادیت کلید میکنیم. اینجا فرست نیم خود منویسیم، میدل نیم آپشنال دوست داریم بنویسیم، دوست داریم ننویسیم و لازم نیم خودم در اینجا درج میکنیم و بعد این سیف چینج کلید میکنیم. تغییراتی به وجود میاد و اگه دوست داشتیم کنسل. یوزرنیم دوستا زمانی که ما فیسبوک ایجاد میکنیم، یک فیسبوک ایجاد میکنیم، خود فیسبوک هم برای شما یک یوزرنیم مانند یک ایمیل که شما ایجاد میکنیم برای شما یک یوزرنیم فیسبوک ایجاد میکنه. یعنی شما میتونید بر اساس از این یوزرنیم بعضی اشخاص داخل فیسبوک سرچ کنید و حتی توسط از یوزرنیم هم میتونید فیسبوک رو باز کنید. به جای ایمیل آدرس یوزرنیم رو وارد کنید، فیسبوک شما باز میشه. بعد بریم ایمیل. ایمیل هم ایمیلی که شما رفتین فیسبوک رو توسط هم جور کردین و میتونید شما ایمیل خود تغییر بدیم به add another email or mobile number کلید میکنیم. یک صفحه ایجاد میشه، میگه ایمیل یا موبایل فون رو وارد کنیم، بعد add کلید کنیم، به اونجا اضافه میشه. میتونیم بعد گزینه چنج کلید کنیم، چنج کنیم. در بخش پسورد شما میتونید پسورد خود چنج کنید. خب گزینه اول کردیم پسورد که داریم وارد میکنیم. گزینه دوم نیو پسورد جدید خوبه. گزینه سوم ریتایپ نیو پسورد جدید خود دوباره تکرار میکنیم و بعد سیف کلید میکنیم، پسورد ما چنج میشه. گزینه نتورک ما نتورک نداریم. از گزینه لنگویج میتونیم زبان کامپیوتر خود چنج کنیم. اینجا زبانهای متفاوتیه، هر زبانی که دوست داشتیم میتونیم انتخاب کنیم برای خود. فارسی، عربی، انگلیسی که بلند انگلیش وجود داره. و بعد گزینه تمپریچر که در دو حالت قرار داره. شما میتونید فارنهایت یا سلسیوس انتخاب نمایید. البته کاربرد به اینجا نداره، استفاده خاصی نداره که استفاده کنیم. این تنظیمات شما اینجا ایجاد کردین در از گزینه همه شما میتونید یک کپی از دیش باشین داخل کامپیوتر ذخیره کنید. رو دانلود اند کپی کلید کنیم، مستقیم ذخیره میشه. بحث بعدی ما سکیوریتی. در سکیوریتی گزینه اول لاگ نوتیفیکیشن. دوستا در این گزینه زمانی که ما فیسبوک کار میکنیم یا فیسبوک کار نمیکنیم داخل این آدرس کنیم، اگر کدام شخص داخل فیسبوک شما وارد شه گفته get notification when I look like someone else to try to access your account. کسی دسترسی به اکانت شما داشته باشه، یک مسیج برای شما بیایه به ایمیل شما و یا به موبایل شما یک مسیج بیایه. انتخاب دست خود شما دوست داره. اگر کدومتون دوست داره میتونید یا دوست داره من انتخاب کنید بگید یا ایمیل میتونید انتخاب کنید یا تکست مسیج. اگر دوست انتخاب کنید نداشتین و موضوع بعدی که در از گزینه خیلی کاربردیه و گزینه مهمی که هست دیاکتیو یور اکانت که از این گزینه ما شما میتونیم اکانت خود دیاکتیو کنیم. دوستا برای چند وقت میخواین فیسبوک کار نکنه یا مسافرت جای بین فیسبوک کار نمیکنه، میتونه راست فیسبوک رو دیاکتیو کنه. این در صورتی شما دارین فیسبوک رو دیاکتیو میکنه، دوستا شما دیگه شما دیده نمیتونن، حتی نمیتونن پروفایل شما دسترسی پیدا کنن به صورت هاید شما و از گزینه دیاکتیو یور اکانت کلید میکنیم. در این صفحه I don't find Facebook useful تیک میزنیم، بعد کلیک میکنیم.
اینجا شما پرسان میکنه نگه آیا میخوایی که فیسبوک تو به صورت اتومات بعد از چند روز پس ریاکتیو یعنی اکتیو شه پس، یعنی ما هر وقت خود ما پس دوباره امو ایمیل وارد کردیم فیسبوک ما پس اکتیو شه. پالیتی که میذاریم میگیم بی اکتیو. بعد پسورد وارد میکنیم. برای چند سال منتظر میمانیم بعد فیسبوک ما شما دی اکتیو میشه. حالا ببینیم دیگه برای اینکه شما فیسبوک ما فعلا دی اکتیو شد، برای ری اکتیو کردن پس میگه امو ایمیل یا پسورد خود پس وارد کنیم. پس دوباره شما میتونه فیسبوک استفاده کنید. دیگه نیاز به کدام کار دیگه نداره، فقط ایمیل آدرس شما چیکار وارد میکنیم، پس پسورد خودم وارد میکنیم، فیسبوک ما مستقیم پس اکتیو میشه. هم تو سایت دیگه پس فیسبوک ما اکتیو شد یعنی فعال شد. خب بعد پس بریم بحث ستینگ. خب میایم سر بحث پرایوسی. از پرایوسی موضوعی که خیلی مهمه نوشته who can see my stuff. منظور my stuff دوستا همین صفحه‌ای که پروفایل اصلی خود شمانه، یعنی تایملاین شمانه، اطلاعاتی که شما در این صفحه میذاره چه اشخاصی میتونن ببینم. منظور از این صفحه نگاه کنیم جای شما ادیت داره، میتونیم این ادیت کنیم. در این گزینه پابلیک داریم، فرند داریم، مراکشن کلید میکنیم، حتی میتونیم آنلیمی یعنی اطلاعات شما ببینیم فقط خود شما ببینیم. و کستوم که هست در گزینه کستوم شما میتونیم بریم یک شخص دلخواه خود شما تعیین کنیم. برای ازو هرات یونیورسیتی کلید کنم، تنها موقعی اشخاص که به یونیورسیتی ثبت میتونم ببینم. فیسبوک هم اشخاصه، هرات افغانستان کلید کنم بازم فقط اشخاص که هرات افغانستانه. و فعلا پابلیک دیگه دادم یعنی اطلاعات نظرم همه دوستا ببینیم. پس کلوز میکنیم. Review all your posted and things you are tagging. دوستا زمانی که به شما کسی تگ میکنه، اشخاصی به شما تگ میکنه چه خصوص شما ببینید در هم گزینه تایملاین برای شما با نام اکتیو لاگ یک گزینه وجود داره، میتونید روی کلیک کنیم. بعد اطلاعاتی که شما تگ شده رو تگ و ریویو کلیک کنیم. فعلا روی این منو تگ ریویو داره، یعنی طالب برای ما کدام تگی نشده. اگه به شما تگ شده باشه اینجا برای شما نمایش داده میشه که یعنی اشخاص شما تگ کردن لیست همون تگا برای شما، پستایی که تگ شده برای شما نمایش داده میشه. همین اکتیو لاگ کلیک کنیم پس همون صفحه تمام میره. بعد در این گزینه شما میتونید پستایی که شما داده میشه، یعنی شما پستایی که میذاریم میتونیم اونا لیمیت کنیم، محدود کنیم. یعنی پستای شما سال 2013 14 15 سال به سال پستای شما محدود شده میشه. در این صفحه نگاه کنیم ما یک لیستی برای ما ایجاد میشه که ما میتونیم سال انتخاب کنیم. مثلا 2012 13 14 15 اینا هم بخش جدا جدا بدون بر ما لیمیت میکنه. و بس بعدی نوشته who can contact me، کی بتونه با من ارتباط داشته باشه. خب من نوشتم who can send your friend request کی برای من بده، گفتم everyone. که میتونه friend request رو از اینجا غیر فعال کنیم، محدود کنیم برای چی هست. friend of friend یا everyone. friend of friend کسایی که دوستان برای شما، دوستا از اینا به شما میتونن ریکوست روان کنه. everyone که هر کس میتونه به شما ریکوست روان کنه. و بعدا who can messages I want friend my inbox. دوستا در این گزینه شما مسیجایی که برای اشخاص خود، چت هایی که برای اشخاص میکنیم به صورت بیسینگ فیلترینگ، یعنی امکان ازی داره که بعض از فرندا بتونم بفهمم که شما خود کی چت میکنه. ولی اگه گزینه بعدی تیک ما استریک فیلترینگ رو بکنیم در این صورت امکان قابلیت دید مسیج شما خیلی کم. Who can look up me. در اینجا سه گزینه که به سه طریق ما میتونیم یک شخص رو جستجو کنیم به فیسبوک رو پیدا کنیم. اولین گزینه توسط ایمیل آدرس میتونیم اشخاص پیدا کنیم. گزینه دوم توسط فون نمبر میتونیم پیدا کنیم و گزینه سوم توسط نیمی که در تایملاین صفحه شخصه، یعنی
همینه که در اینجا قرار داره که شما سرچ میکنید، بر همین اساس همینه من میتونم پیدا کنم. خب میایم سر بحث تایملاین اند تگینگ. در از گزینه نوشته who can add things in my timeline. همین صفحه تایملاین من شما نه. در این صفحه چه اشخاصی بتونم پست بذارم، ویدیو بذارم یا عکس بذارم. شما میتونید راحت محدود کنید. من خود معلمی انتخاب کردم، حتی تیک فرند دارم برداشتم که فرنده من نتونم پست بذارم. این نظر به دفعه خود شما اگه دوست دارم فرنداش من به صفحه شما پست بذارم که فرنده رو انتخاب میکنم، اگه دوست ندارم معلمی میره. و بعد از اون review posted friend tag on your before you were on your timeline. میگه زمانی که دوستا شما برای شما تگ میکنه. خیلی موضوع مهمه دوستا که اکثریت به این مشکل دارم. این ادیت میکنیم. در این گزینه انیبل فعال میکنیم. انیبل چیکار میکنه؟ که از دوستا برای شما تگ میکنم. قبل از دیگه تگ ظاهر بشه بر تایملاین شما یا اشخاص دیگه ببینم، داخل گزینه اکتیو لاک رو میریم و نگاه میکنه. میتونه اد تو تایملاین بزنیم یا هاید کنه که دیگه قابل دید نباشه. یعنی قبل از اینکه بر تایملاین شما ظاهر بشه شما میتونید برای از پرمیشن از بگیریم از که شما تا چک نمیکنیم برای تایملاین شما ظاهر نشه. همیشه اخر انیبل قرار داره. اگه دیسیبل باشه بسیم کدیو آن میشه برای تایملاین. Who can see things in my timeline? خب نوشته who can see things چیزایی که شما می‌بینید در تایملاین کیها ببینم، کی ببینه. خب نوشته review that all people on your timeline. در این گزینه اشخاصی که فرند شما ممنوعن چی قسم بتونن صفحه شما ببینن. کلیک میکنین تو view as. یعنی مثلا مستقیم اشخاصی که به این صفحه داخل میشن صفحه شما به این صورت میبینن. یعنی کلا شما راحت دیده میتونن به این صورت. در یک گزینه سکنه فعلا نه کسی میتونه ویدیو اد کنه، نمیتونه پستی بذاره، حتی لایک و کامنت همه غیر فعال. و بعد you can see post you have been tagged. پستایی که به شما تگ شده کی ببینه. بازم اینجا ادیت کردم گفتم فقط خودم ببینم، دیگه اشخاص نبینم. بازم لیستی هست شما میتونید انتخاب کنید برای خود. Who can see what other posts on your timeline. پستایی که اشخاص دیگه میذارم. ما اینجا محدود کردیم، فقط گفتیم من پست تنها بذارم. و اگر این محدود نکردید ببینید پابلیک بود، بعد اینجا میتونید تعیین بکنید پستایی که اشخاص دیگه به تایملاین شما میذارم کیا ببینن. بازم میتونیم ادیت کنیم، خود شما تنها ببینیم یا اشخاص دیگه هم ببینن. در این بخش how can imagine tagging people all and tagging suggestion. دوستان زمانی که آمده شما گزینه تگ برای آن کردیم و در داخل پستایی که در تایملاین شما قرار میگیره آن لیمیت انتخاب کردیم، نیاز به این تنظیمات نداره. و اگر این پابلیک بود و یا دیسیبل بود شما میتونید این گزینه رو هم آن کنیم و غیر فعال کنیم، آن لیمیت انتخاب کنیم. این دلخواه به دست خود شما. بعد میرسه بحث بلاکینگ. در بخش بلاکینگ شما میتونیم اشخاصی که به شما مزاحمت ایجاد میکنن و دوست نداریم که با آنها باشیم اونا راحت میتونیم بلاک کنیم. دوست اشخاصی که بلاک کردیم دیگه اونا شما پیدا کردن نمیتونن، شما اونا پیدا کردن میتونین در صورتی که باز در از گزینه بیایم شما اونا رو از بلاک انبلاک کنیم. و انبلاک هم در صورتی که شخصی که بلاک کرده و انبلاک کردیم پس دوباره باید داره فرند ریکوست روان کنیم تا همراه شما فرند بشه، چون که از فرند هم از بین میره زمانی که بلاک کنیم دیگه ارتباط شما با اون شخص قطع میشه. این خیلی راحته. در اینجا میتونید نام شخص رو هم بنویسیم. مثلا بنویسم امین بلاک کلیک میکنیم، لیست بریم و باز میکنیم. به کدام شخصتون رو بلاک کنیم توسط تصویری که شما میشناسیم کدام شخص ما بلاک کنیم. شخص کلیک میکنه بیو رو بلاک کلیک کنیم بلاک میکنیم. و در این صورتی که شما اینجا بلاک میکنیم از گزینه دیگه هم شما میتونید راحت بلاک کنیم. در اینجا نام شخص رو سرچ میکنیم،
مثلا میتونیم تنها رو میخوام بلاک کنم، صفحه رو باز میکنم. در صفحه تیم تمام رفته. در یک گزینه معذرت صورت پایینه، در یک گزینه کلیک میکنیم، بعد گزینه بلاک کلیک کنیم روی نگاه شخص می بلاک کنی، بعد گزینه کانفرم کلیک میکنیم، شخص بلاک میشه. امتحان میکنید سر بلاک کلیک میکنم، کانفرم میکنم، بعد اوکی. ببینید دوستان که صفحه بلاک با شخص قرار گرفت و راحت شما پس از اینجا میتونیم برام بلاک کنم. اگر من دوباره بیام در از گزینه در اینجا تمیم سرچ کنم، تمیم تنها، حالا اگر برم صفحه تمیم تنها رو باز کنم دیگه صفحه قابل باز شدن نیست. دیگه من نمیتونم در داخل صفحه تمیم تنها باز. خب برای انبلاک کردن پس تو انبلاک کلیک میکنیم، کانفرم میکنیم و بس بعدی که است پس روی تمیم تنها میریم. پس برای کنید سروانه. خب در اینجا ببینی که قبلا تمیم همراه با فرندت و سوال هم فرند هم شده، پس ما فرند میکنیم، یک ریکوست روان میکنیم که باز شخص پس ما ریکوست ما قبول کنیم. و پس بعدی که هست و بعضی نرم افزارهایی که شما دعوت میدن میتونیم بلاک کنیم و بعضی ایونت هایی که میتونیم بلاک کنیم و بازم بعضی نرم افزارها و حتی میتونیم بعضی پیج‌ها هم شما بلاک کنیم و پس هم بلاک کنیم برسیم. با موضوع بعدی داریم نوتیفیکیشن. دوستان شما فیسبوک کار میکنیم، کامنت به شما میاد، کامنت میکنه، لاگ میکنه، یک مسیج میاد، یک صدای از فیسبوک از نمبر شما میاد یا به ایمیل شما یک مسیج میاد یا موبایل شما مسیج میاد. اول گزینه اشته how you get notification. در فیسبوک هست all notification all sound on. فلانی صدا که برای ما میاد آن، یعنی زمانی که یک مسیج برای شما بیاد یا زمانی که لایک میخواد یا کامنت میخوره، نوتیفیکیشن یک صدای از خود فیسبوک داره که شما میتونید میشنوید یا زمانی که یک لایک یا کامنت میاد که راحت میبینید. به ایمیل شما نوتیفیکیشن میره، یک مسیج میره که مثلا فلانی کامنت کرد، لایک کرد یا فلانی پست خودش شما دعوت کرد. شما میتونید اینجا تعیین کنید که all notification except once you unsubscribe from. همه نوتیفیکیشن دیگه بره با جز اونایی که شما سابسکرایب نکرده، یعنی تایید نکرده. Important notification about you or active your message. اگه بیدون تک زنیم همه موضوعی که مهمه و نوتیفیکیشن ها مهمه که درباره خود شمانه و اکتیو شده برای شما اونا میره و گزینه آخره برای از که ایمیل های زیاده به داخل ایمیل شما. اگه میتونه بشین all notification about your account security and privacy. فقط همین پیام به شما بیاد، دیگه نیازی نیست. دیگه نوشه پوش نوتیفیکیشن خیلی موضوع مهمه نیه و نوتیفیکیشن که درباره تکست داریم ما، تکست مسیج که برای موبایل شما میاد، شما راحت میتونید تعیین کنید که کدام مسیج ها کدام موضوع ها به موبایل شما مسیج بیاد. نوشته comment on my state update and timeline post. اشخاص کامنت بدن به تایملاین شما و پست ها و آپدیت های شما، فرند ریکوست ها شما به شما کنم بیاید و everything else و هر چیزی دیگه که اتکا دلخواهه دوست داریم هم اتکا باشه دوست داریم که نباشه و آن آف هم میتونیم بکنیم. آن که باشه میایی تک مسیج و آف که بکنیم نمیره و بعد دلخواه دیگر کدام دوستشون تک گذاریم و کدام که نمازشون تک برداریم بعد گذاریم هم کنسل میکنیم. What you get notified about. دوست زمانی که شما اکتیو دات این وادیو کسی شما دعوت میده باز موضوع ای آن باشه، birthday آن باشه، your friend live event آن باشه، on this day آن باشه، این میتونه آن آف کنید دلخواه. close friend activity on Facebook یا آن باشین. هر کدوم از اینا ادیت داره. گزینه تگ را میتونیم مثلا داریم از این جمع غیر فعال کنیم، خیلی راحت کی میتونیم
فرند آفرین فادر فرند یا انی فرند. از اونی که دوستا غیر فعال کرده ما گزینه تایملاین تگین دیگه نیاز به تنظیمات نداریم. پیجز در منیج صفحه که شما منیج میکنم من یک پیج منیج میکنم. یک پیج دارم اینجا. گروپ اکتیویتی 85 گروپه آن فور 26 آف بیاد 26 طبعا خود مرد شدم و بعد ریکویست ها و اکتیویتی هایی که در اینجا اضافه شده که این موضوع خیلی مهمه. بیاین سر بحث موبایل. در گزینه موبایل شما راحت میتونید شماره خود رو در اینجا اضافه کنید. اضافه کردن شماره برای شما یک سهولت های ایجاد میکنه. توسط شماره شما میتونیم پسورد رو چنج کنیم. یک زمان فیسبوک شما خودم شخص هک میکنه یا پسوردش رو میگیره. بعد از طریق همین شماره پس میتونه پسورد خود پسورد چنج کنه فیسبوک رو و دوباره پس فعال کنه. و اگر خواستیم شماره دیگر اضافه کنه ادنا در موبایل فون کلید میکنه. یک صفحه باز میشه. دوستا هر شماره فیسبوک قبول میکنه. البته در این گزینه میاد شما اتصالات روشن تنها میبینید. انتخاب میکنیم بعد میگیم your phone number کلید میکنیم. در اینجا شماره خود وارد میکنیم دوستا. پس کانتینیو میکنه یک پیام برای شما میایه. بعد که پیام وارد میکنه بعد شماره شما به لیست ثبت میشه. و اینجا نکست کلید میکنه شماره شما به لیست اضافه میشه. بعد تکست مسیج اگر چند شماره داشتیم شما سوال میکنید که تکست مسیج شما با کدام شماره بیاد. فعلا من یک شماره دوستا اگه زیادتر شماره اد کنه شما سوال میکنید که تکست مسیج با کدام شماره بیاد. و بعد از این داریم فیسبوک مسیج. when someone send a message on web or mobile یا never هرگز دوست رو میدونید انتخاب کنید کسی شما مسیج موبایل شما یا به وب شما یا به ایمیل شما بیاید یا never انتخاب کنید بهش کدام نمیاد. delay text limit دوستا زمانی که شما میرین به داخل پروفایل خود میرین تکست میگذارین یعنی تکست میگذارین این unlimited شما هر جا تکست برین بگذارین راحت میتونیم استفاده کنیم و میتونه این لیمیت کنیم 10 تا 20 تا 100 تا ولی unlimited یعنی هر چی پست بذاریم مشکل نداره. time of day any time هر تایمی که شما برین استفاده کنیم مشکل نداره یا میتونید تایم برای تعیین کنید از ساعت چند تا ساعت چند شما میتونید پست بذاریم از استفاده کنیم. و بحث بعدی که داریم بحث followers who can follow me. دوستا زمانی که فیسبوک شما 5000 فرند زیادتر شه بخش فرند ریکوست غیر فعال میشه دیگه کسی شما رو اد کرده نمیتونه و بعد از این بخش فالوور شما فعال میشه و میتونن دوستا شما رو فالو کنم یعنی تعقیب کنم. بعد هم اینجا دلخواه شما میتونیم انتخاب کنیم که فرند باشه یا ایوریبادی. من ایوریبادی تیک زدم که هر شخص خودم داره. فالو کامنت کی بتونه کامنت بده بازم ایوریبادی انتخاب کردم. فور نوتیفیکیشن یعنی هر مسیج از داخل گروه و داخل پیج نوتیفیکیشن از هر جا ایوریبادی هر کس که کامنت میده یا میگم پس من کامنت لایک میدم با مسیج بیاد. خب این یوزرنیم منه که قبلا ما در گزینه جنرال خواندیم و توییتر هم میتونه با توییتر خود کانتکت کنید ارتباط خود فیسبوک با توییتر کانکت کنید. این بود بحث‌های مهم در بخش سکیوریتی و میریم بحث خود پروفایل. بعض موضوعی که در بحث خود پروفایل دوستا در گزینه ابعاد کلیک میکنید. دوستا در اینجا شما میتونیم کلا مشخصه خود غیر فعال کنید. مثلا کانتکت and basic information کلیک میکنم. ناگهان روی شماره خود من ادیت کلیک میکنم. در اینجا شما میتونید شماره خود تعیین کنید که چی از خاص شماره شما رو ببینه. بازم پابلیک همه فرند دوستا شما آنلاین خود شما و کاستوم اگر کلیک کنید میتونید یک دوست خالص اضافه کنیم که اما اشخاص تنها ببینن. و اینجا هم داریم ادنا در موبایل فون کلیک کنیم به اینجا میتونید شماره دیگری به استفاده کنیم. اینجا اگر نیازی تعیین کنید که روشن باشه اتصالات داشته افغان بسیم باشه یا کدام شبکه مخابر دیگر مستقیم شما رو وارد میکنید ایرم تعیین میکنه بره پابلیک باشه یا فرند باشه بعد سرچ اینجا کلیک کنیم این شماره به شما ثبت میشه. و همین رسوم
birthday شمانه و بعض مشخصات شمانه، پلیس جایی که شما زندگی میکنیم در یک گزینه درج میکنیم. هر کدوم از اینا ادیت داره، میتونیم ادیت کنیم. بازم چه اشخاصی ببینم، چه اشخاصی نبینم. و موضوع مهمی که داریم دوستا در بحث فریم داریم. اکثر دوستا سوال میکنن که ما میخوایم دوستا ما مثلا اشخاص خانوادگی داریم در فیسبوک، خب ما کسی نبینیم. در اینجا یک گزینه داریم منیج، رو منیج کلیک میکنیم. ادیت پرایوسی. در ادیت پرایوسی فرند لیست شما کیا بتونن ببینن. بازم در یک گزینه کلیک میکنیم. پابلیک داریم، فرند داریم، آنلیمی داریم و یک گزینه کاستوم داریم. دوستا دلخواه انتخابی از خودشون، اگه ما یک اشخاص دیگه نبینن تا خودشون ببینیم آنلیمی انتخاب کنیم. فالوینگ چیزایی که شما تغییر میکنیم دوستا. بعضی از پیجا رو تغییر میکنیم، بعضی از صفحه رو لایک میکنیم. اینا که ببینه بازم دوستا انتخابیه، میتونیم آنلیمی انتخاب کنیم. و فالوورز کیها بتونم شما رو تغییر کنم. من پابلیک خودشون، یعنی هر کس بتونه چیزی که بتونم دارم خودش داره بتونم اینا چک کنم و ببینم. و بحث بعدی که داریم انشاءالله بحث فوتوی گذاشتیم. بازم اینجا یک ادیت در اینجا هسته، شما میتونیم منیج کنیم. اینجا اسپورت چینو سپورت ها شما لایک کردیم. در دیویژن بازم منیج داره، کلیک میکنیم. بازم ادیت پرایوسی داره. بازم اسپورت تیم داریم و آلتری داریم. اینا رو انتخاب میکنیم هر چی که دوست داریم به نظر خودتون. و دوستان می‌خواستم به این صفحه که بیایم شما موزیکایی که شما اد کردیم، موویایی که شما اد کردیم، تیوی شوها شما که اد کردیم، بوکا کتابایی که اد کردیم، همه دلخواه میتونیم ادیت کنیم. و میان سر بس دیگه بازم سر صفحه تایملاین میاییم. خب دوستا پستایی که شما میگذاریم در این صفحه میتونید تعیین کنید که همین پست‌ها شما کیها باز ببینن. پست رو داشتیم پابلیک هم ببینم، فرند داره و گزینه مراقبشن بازم میره، میتونید تعیین کنید در موضوعاتی که بدم از کسی پست شما رو ببینم. و یک چیزی که دوستان در بحث ستینگ میریم. در گزینه یوزرنیم، گزینه یوزرنیم دوستا شما به هر 2 ماه یک دفعه میتونیم تغییر بدیم. در غیر صورت شما نمیتونید که یوزرنیم روزانه یا هفته‌وار تغییر بدیم. اینجا برای شما گفته پلیز نوت گفته you want able to change your name with the next 60 day. و همیشه میخواستین نامه تغییر بدیم باید 2 ماه منتظر بمونید که با دوباره نامه تغییر بدیم. و پسورد دوستا مشکل نداره، پسورد میتونیم روزانه تغییر بدیم، هفته‌وار هم تغییر بدیم، ساعت و ساعت تغییر بدیم، هیچ مشکلی نه. و یک موضوع مهم داریم که انشاءالله مانده درس ما، این موضوع برای اشخاصی که گروپ جور کردن و گروپ ها استفاده میکنن داریم رو بحث میکنیم. دوستان یک گروپ دارم به نام درگیر رویت و میرم داخل این صفحه گروپ داخل میشیم. دوستای فیسبوک طوری قرار دارم که اشخاص دیگه بجز از منبرها هر کس میتونه پست کنه، ولی یک محدودیت می ایجاد کردم برای از این پستای گذاشته میشه. اول باید من چک کنم پست، بعد اجازه بدم که پست اینا به داخل گروپ ظاهر شه و دوستا بتونه استفاده کنن. در غیر صورت پست اینا به هیچ وجه اجازه داده نمیشه که به داخل گروپ اجازه خارج شه. دوستا هر زمانی که فرندا یا ممبرهای گروپ شما از 5000 بالا رفت برای شما یک دیسکشن میده. خود دیسکشن میریم در داخل. خب دوستا در یک گزینه کلیک میکنیم، ادیت گروپ ستینگ کلیک میکنیم.
بعد موضوع دیسکاشن گفتیم group privacy can only be adjusted or more relative to setting to large group. گروپ چی میگن 5000 ممبر ما زیاد شد در گروپ شما یعنی توصیحات زیاد بزرگ شده و میتونه شما بحث کلوزی دادید که فلانه نوشته anyone can find the group and see who it's in. Only member can see posted و غیره. و بخش سکرت اگر تیک زنیم only member can find the group and see posted. فقط اشخاصی که عضو از گروپ هم پست میتونن پستار ببینن. خواهید دلخواه میتونه انتخاب کنیم میتونیم انتخاب نکنیم. بعد member approval. دوستا اشخاصی که میخوان به گروپ اد شن any member can add or approve member. اکثر دوستایی که عضو میتونن دوستا دیگه خودم به این گروپ اد کنم و اگر any member can be add member but an admin must approve it. اگر تیک زدیم دوستایی که میخوان اضافه شن به این گروپ فقط شخص ادمین میتونه اجازه بده که آنها به گروپ باشند یا نباشند. و بحث بعدی که هست member and admin can post it to the group. ممبران میتونن عضو و ادمین هم میتونن به گروپ پست کنن در این گزینه و only admin can post the group و تنها ادمین میتونه پست بگذاره به گروپ. من تیک زدم که ممبران بتونن پست بگذارن و ادمین هم بتونن پست بگذارن در صورتی که all group posted must be approved by admin و هرچی که پست باید توسط ادمین اجازه داده بشه. بعد در غیر صورت پست قابل اجازه ای نداره به گروپ ظاهر شه. خب دوستا یک خلاصه و فشرده از موضوعات فیسبوک بود. خدا کنه مورد توجه شما قرار گرفته باشه و استفاده خاص کرده باشیم. برای شما تشکر. خدا نگهدار.